پیاز استرالیایی میخوام بهتون یاد بدم حالشو ببرید. سلام عرض میکنم خدمت همه رفقا. یه باتل ویسکی خریدم، اینو رسیپیشو از شفی که اونجا کار میکرد تو اون رستوران گرفتم. قدر این غذا رو بدونید. یه سس داره معرکه ناب. بریم سراغ مواد اولیه. 2 تا سینه مرغ داریم، البته بستگی باز به خودتون داره، ولی 2 تا سینه میخوایم. از سینه استفاده کنید، به هیچ عنوان از رون هم استفاده نکنید. فلفل دلمه رنگی، سبز و قرمز، پیاز، سبزی جعفری، کلم سفید و قارچ. اما چیزی که مهمه سسیه که داخلش درست میکنن. چیلی پست یا همین خمیر فلفل، زنجبیل، خمیر زنجبیل من گرفتم، البته همه جا میفروشن، اگه استرالیا هستید کورز و وولورس هم که به راحتی میتونید پیدا کنید، براشون تبلیغ کردیم. رب داریم و همینطور خمیر سیر، گالیک پست میتونید به راحتی پیدا بکنید و سوی سس. این از این مواد اولیه رو بهتون گفتم و آب لیمو، اینم از آب لیمو. خب میام سراغ خورد کردن مرغمون. قبل هر کاری میخوام مرغ رو خوردش بکنم و اول فیلش رو جدا میکنم، میذارم کنار و دستم رو میذارم روی مرغ به این شکل و بازش میکنم. اگر هم چاقو رنجر نخریدید تا الان حتما این کار رو بکنید، چون اگه این چاقو رو داشته باشید برای تمام عمر تو خونه میتونید استفاده بکنید. حالا سایزش رو نگاه بکنید. برای اینکه هدر نشه همش یه سایز باشه سعی میکنم که اوسط نصفش بکنم به این شکل. بعد اینکه نصف کردم سعی میکنم به شکل نوارای یه دست ببرمش. این نوارا به این اندازه. این بریدن خیلی مهمه. ببینید غذاها خرد کردنشون خیلی مهمه. یه مقداری اگه نازک یا ضخیم باشه طعمشون تو کلیت غذا فرق میکنه و متفاوت میشه. حالا اینو برمیگردونم که سایز اینم با اینا یکی باشه. این از مرغمون. مرغو من خورد کنم و برگردم سراغ قارچا. اما قارچا یه مقداری متفاوت خوردش میکنیم. باید ضخیم‌تر خورد بشه. یعنی اگه دیدید مثلا ببینید 3 تا تیکه برای هر قارچی کفایت میکنه، چون موقع پختن آب نشه و وقتی که خورده میشه مزه‌ش رو دهن میاد. حالا چیزی که مهمه سس اینه. سسی که داره واقعا خوشخوراک و خوشمزه است. میریم سراغ کلما. کلما رو هم حالا من بهتون نشون میدم. به تیکه‌های اینقدری در میاریم به این شکل. همشون تو مایه‌های 1/4 میشن. میبینید؟ یعنی هر تیکه کلمو یه تیکه کوچیک اینجوری میندازی، هم خوشگله و هم شکیله. کلمم بذارمش کنار و میام سراغ پیازمون. اما پیاز خیلی مهمه. پیازش میخوام یه پیاز خوب در بیارم. پیازم یه مقداری نازکتر از حد معمول به این شکل پیازا رو خوردش میکنیم. راستی تا یادم نرفته لینک چاقوامون هم این پایین میذارم. یه تعدادی کمی هم بیشتر ازشون نمونده. خب اینم از پیازا. پیازا رو هم میذارم کنار و میام سراغ فلفلای دلمه. چند تا دونم چری تومیتو دارم. اینا رو هم آخر سر برای دیزاینش روش میذارم. البته آپشنال، اگه خواستید استفاده کنید، اگرم نخواستید نه. حتما باید فلفل دلمه هاتون یه اندازه و یه دست و یه شکل باشه. سعی میکنیم که فلفل دلمه ها رو هم ببینید، سعی میکنیم فلفل ها رو هم به صورت نواره این شکلی در بیاریم و همه رو خورد کنیم. حالا فلفل دلمه هم خورد میکنم و برمیگردم. خب میریم برای درست کردن سسمون. نیاز به 1 قاشق رب داریم و میام سراغ هات چیلی. هات چیلی بستگی داره شما چقدر میتونی بخوری، ولی یه استانداردی داره. 1 قاشق چای خوری برای 1 قاشق رب بهش هات چیلی میزنه. این هات چیلیش هم حالا نه زیاد هات، مدیوم تقریبا. این از هات چیلی. میایم سراغ قاشقم باز بکنم. میایم سراغ زنجبیلمون. اینم به اندازه 1 قاشق چای خوری، یه مقداری بیشتر بهش زنجبیل اضافه میکنیم و
مهمتر از همه خمیر سیره. خمیر سیر، اینم یه قاشق چایخوری. البته این پشتش خانم میگه پیش چیه؟ پشت جنگه. حالا شما اینو پشت قاشق چایخوری ببینید، حالا فکر کنید مثلا این توه. خب این از این تا اینجا که رسیدیم میایم حالا سراغ سوی سسمون. اینم بهتون میگم 1 2 و 3. خب حالا آب لیمو رو اضافه میکنیم. 1 و 2 قاشق و نیم. حالا یه مقداری هم ریخت، من چشمی اضافه میکنم دیگه، عادت کردم. فلفل سیاه و همینطور نمک. خب بذار یه کوچولو بچشم. طعم زندگی میده، صداشو در نیارید، به کسی هم یاد ندید. فرصشو میده. یه ذره داخل ظرف میریزه، $16. الان فکر نمی کنم $2 هم خرج برداشته باشه، فقط سینه مرغش و $3 با این $5 سرتاش هم میادش. خب این از این دیگه میریم باقیشو پای گاز و بهتون نشون میدم. خب فقط حرارت باید روی انتها باشه. از اول تا آخر این غذا تا وقتی که بهتون بگم باید شعله رو پایین نیارید. پیازو که ریختید، همین که یه مقداری روغن داغ شد یه ذره بهش فلفل سیاه میزنیم که عطرش در بیاد، تفت بخوره و یه مقداری نمک. حالا تو این مرحله مرغ رو اضافه میکنیم. از ثانیه‌ای هم که مرغ رو اضافه کردید دیگه شروع کنید تفتش دادن، نذارید یه جا وایسته. حالا این کارو میکنم و زمانی که رنگش تغییر کرد برمیگردم. نگاه کنید فقط آب ننداخته، حرارت بالاست. میبینید؟ میتونید حالا دائما هم بازی کنید و به کناره‌های ظرف غلطش بدید که حرارتش بالا بمونه و آب نندازه. اگر آب بندازه کارتون رو خراب میکنه. شعله هم خیلی زیاده. حالا تو همین مرحله که مرغا میبینید هنوز قسمت‌های پینکی داره، هنوز صورتی رنگه، یعنی 100% آماده نشده. تو همین مرحله فلفل دلمه‌ای و کلم‌ها هم بهش اضافه میکنیم. این از این و میذارم یه تفت کوچیک دیگه با این بخوره و برمیگردم. حالا رسیدیم به مرحله‌ای که باید قارچ رو اضافه بکنیم. بعدم تو این روش دیگه 100% پخته چیزی نمیشه، فقط مرغی که 100% میپزه که ایجاد مریضی نکنه. اما سبزیجات میتونید تازه و فرش احساسش بکنید. حالا میذارم یه تفت همگی با هم میخوره، رنگ قارچام تغییر بکنه، کمی دیگه بهش نمک و فلفل اضافه میکنم. 2 دقیقه بعدم سسمو میارم که بهش بزنم. این مرحله که رسید کلمامون ببینید نرم شده، رنگش تغییر کرده، فلفل دلمه‌ایامون نرم شده. دیگه زمانیه که یه چند دقیقه بعد سروش کنید. حالا سسشو بهش اضافه میکنم و اینم از این. حرارت رو بازم پایین نمیارمش، رو حرارت بالا میره داخل سس. البته نذارید دیگه این آب آخرش خوش بشه، این تمام خوشمزگی و طعمش تو این آب آخرش. حالا آماده که شد دیگه فیلمو میگیرم و بهتون نشون میدم. اینم از چریامون. چریا رو هم اینجوری میبریم و تیکه تیکه تو قسمت مختلف میذاریم. اینا رو من ببرم و سبزی جعفریمون هم دیدید ساتوریش کردم و تو قسمت آخر گذاشتم. یه غذاییه که خواص خودش رو هیچی از دست نمیده، چون 100% سبزیجاتش نپخته، اوورکوک نشده و اینکه خب خیلی ها به این شکل این غذا رو دوست دارن. این هم 2 پیازه استرالیایی هست دیگه، اینا هم خیلی حال میکنن با این غذا. حالا میام سراغ جعفری آخرش
و این جعفری ها رو هم سعی میکنیم که تو کناره ها به این شکل بذاریم، چون هر لقمه ای که خورده میشه سبزی جعفری و طعم تازگی داخلش در میاد. البته من زیاد گذاشتم، خودشون خیلی کم میذارن. به به عجب دیشی شد. امیدوارم که برای اینم بریزم. بپاشم. خانم میگه بپاشم اینجوری. آنی دیگه همه جا رفت زیر سبزی، میگه بسته دیگه. خب این از این. بذار یه ذرم به کناره ها بپاشم. البته در همین حد میریزم و من اونو مشتی کردم انگار چیز شد، شبیه گاردن بد شد. خب آقا دوستتون دارم، دمتون گرم. آب دهنم رو افتاد، خیلی خوشمزه است این غذا، حتما امتحانش بکنید. اگر از سر کار میایید خسته اید حالش نداره غذا درست کنید، 1 2 3 همه اینا رو با هم ترکیب بکنید و موادش هم تو هر خونه ای پیدا میشه. یادتون نره فیلم ها رو اشتراک گذاری کنید. کانال جدیدم هم لینکش رو براتون همین پایین میذارم که قراره فیلم های خیلی خوبی داخلش بذاریم. البته فکر میکنم یه 3000 نفری از عزیزا تو کانال جدید اومدن، لینکش هم این پایین براتون میذارم. دوستتون دارم، به خدا بزرگ میسپارم.